حالا بحث اربعین پیش آمده، بعضی ها خب عاشق امام حسینن، عاشق اربعینن، معلومه همه ما. حالا شماها خیلیاتون که خودتون رفتید، بنده که محروم بودم و مشتاقم بودم. گرچه دورین به یاد تو سخن، می‌کنم. تو از دور سلام به سلیمان جان، از طرف نور سلام. هر قدم دوباره می‌تپد دلم، قدم پای علم، انشالله اربعین میام سمترم. روز اربعین همه بنشینن، 2-3 تا زیارت مهم روز اربعین وارده. زیارت اربعین رو بشینن مردم بخونن با حال، با توجه و شکوه کنن پیش امام حسین علیه السلام. شکوه کنن بگن یا سید الشهدا، ما دلمون میخواست بیاییم نشد و از اینجوریست. تا یه نظری بکنن، یه کمکی بکنن. من ایرانم و تو عراقی، چه فراقی چه فراقی. من ایرانم گرچه دوریم به یاد تو سخن،